سلام، سلام دوستان، خوش اومدین برای چالش تابش 11 یا 12. خب درست است، تا چالش 12. خب امروز 4 تا بخش داریم. وسایلی که لازم داریم، یه جفت دمبله، اگه کتلبل دارین کتلبل هم داشته باشین، نداشته باشین از هم دمبل ها استفاده میکنیم. بعد اگه یه دونه چارپایه دارید که خیلی بلند نباشه، این در حد این که پاتون زانوتون رو 90 درجه میکنید پاتون روش قرار بگیره، اگه دارین بذارین، اگه نداریدم دوره جایگزین میدم. کش بلند میخوایم که بازم اگه اونو نداریم، برای کلن هر چیز غیر از دمبل من همیشه جایگزی میدم چون از خونه ورزش میکنیم. خب بخش اول، کلن اگه دقت کنین تعداد تکرارهای حرکت ها توی این تمرینات اخیر کمتر بودش. علتش همین بود که من دوست داشتم با خود حرکت ها به چالشتون بکشم تا مثلا تکرارهای بالا که دچار خستگی بشین. بچه صدام خوب هستش؟ روی این حساب تعداد تکرارها کمتره، اما تعداد رانده 4 راند هستش. توی حرکت اول سنگین ترین وزنه که تو خونه دارید رو باید استفاده کنید. برای حرکت سومو گریپ اسکوات هستش که پاها بازتر از عرضشون هست، پنجه ها به سمت بیرونه و میرید پایین تا جایی که کتلبلتون به زمین کاملا نزدیک بشه. اگه خیلی کتلبل بزرگ یا سنگینی داشته باشین، ممکنه که رنج حرکتیتون رو کمتر کنید چون سایزش بزرگه، سنگینیش نه سایزش. برای همین میتونید کتلبل رو اینجوری از دستتون از بیرونش بگیرید و برید پایین و رنج آف موشن بیشتری بهتون میده. خب اینو فقط 4 تا دونه انجام میدیم. بعد میریم برای تو این حرکت، من داشتم اگر یه چیزی دارید که محکم باشه که روش بایستیم، چونی این دوست ندارم استفاده کنم، من از این نیمکت هم استفاده میکنم. میرید بالاش وای میستید. خب و میتونی با دمبلاتون باشه، میتونه با وزن بدن باشه. قرار افتادن رو در واقع فکر کنید. اینجوری میرید پایین، دو تا پا تا رسید میرید تو اسکوات جاپ، دوباره میرید بالا با اون یکی پا. خب فهمیدین چی شد؟ با یه پا سعی میکنید که سقوط کنید، اما تا دو تا پاتون به زمین برخورد کرد میرید توی دیپ اسکوات و جاپ. این دقیقا همون چیزیه که تو زمین خوردن اتفاق میفته و ما میخوایم تمرین کنیم که شما بتونید جلوی خطر رو بگیرید. 4 تا این انجام میدیم. من خودم میخوام این جفت دمبل بگیرم چون خیلی میخوام جلوی خطر رو بگیرم. حالا خیلی هم زمین نمیخورم، ولی به هر حال مهارت های زندگی. این رو هم یک کمی بازدرش بگیرم. خب بعد حرکت سوم پیشرفتهش که اصلا خودم هم نمیدونم بتونم برم یا نه، حرکت از حالت زانو پرید توی پوزیشن اسکوات. دوباره میایم پایین، میایم بالا. خیلی سخته. اگه این جامپیش رو نمیتونستین انجام بدین، 5 تا بعد از این حرکت بریم. میرین اسکوات، نی داون، نی داون، آپ آپ، اینجا جامپ انجام میدین. خب یا اصلا جامپو پس میکنید. اوکی، این 3 تا حرکت رو 4 راند انجام میدیم. 60 ثانیه استراحت بعد هر راند برای آب خوردن. بعد میدیم پارت بعدی. خب پس حرکت اول 4 تا سومو اسکوات هستش. پاهاتون رو باز کنید، پنجه ها بیرون، کتلبلتون رو بردارید. حرکت از بالا شروع میشه. اگه دمبل دارید میتونید دمبل استفاده کنید، یا دمبلاتون اگه سبکی جفتی استفاده کنید. بریم. 1 2
دارید شما فقط چیکار کنید؟ ببخش من جایگزین این نگفتم. پرش طول باید انجام بدین به سمت دمبلاتون، دمبلاتون رو جلوتر بذارید، برید سمتش، فرود که اومدین اینو که برداشتین یه دونه جامپ اسکوات دوباره میرید عقب. این به جای سقوط پرش طول انجام بدین. و واسه شما چیزی که مهمه این فرودتون اینجا باید بسیار محکم باشه، اینجوری به جلو پرد نشین یا به عقب تعادلتون رو دست ندین. هدف اینه که فرودتون استیبل باشه. نفس عمیق، 30 ثانیه دیگه میریم برای راند دوم. خب برگردیم دوباره میریم برای سومو. من با دنبلش هم بهتون نشون میدم. اگه دنبل داریم پاها رو باز کنی، پنجه ها به سمت بیرون، بریم. یک، دو، سه، چهار. خب اون یکی ورژن رو انجام میدم اگه سطح نداریم. جامپ، جامپ، میذارید در. یک، ببین دیدی این اتفاق داره نیفته. دو، کمر صاف، پشتتونم گرد نشه. سه، چهار. مرسی. خب میریم برای نی آپ داون. ریدی؟ سه، دو، یک. با وزن این خیلی یهو سنگین سخت میشه. One more. That's all right. دیگه رو انجام میدیم. خیلی خوبه، بزن رو بذار بین دو تا پات، پنجه ها بیرون، پاشنه ها میخ میشه تو زمین، زانوها بالای مچ پا هستش، به سمت داخل متمایل نباید بشه. خب بیاییم بالا، بریم. یک،
دو، سه، چهار. خب من دوباره میرم رو سکو. وان، تو، سه، چهار. خیلی خوب، اینو یه دونه میرم. نی اپ داون، یک، دو. زانو زیر لگن قرار میگیره. One more. مرسی. یه راند دیگه. و اینطوری هست دیگه. چه خبر؟ و چون این بلنگومو گم کردم و اضافه شیا بلنگومو گم کردم، نمیدونم کجا. کلان یه سری از وسایل ورزشی من گم شده که با من با خودم سفر میبرم، مثل کش و اینا. هر جایی که اون کشا هست این میکروفونم هم هستش. خب لاست راوند، راوند آخر. بیا جان ازن بریم. یک، دو، سه، چهار. خب من پرش تو رو میرم، دمبلا رو باز از هم بذارید، ولی پرشتون یک کمی پای جمع تر از فاصله دمبلا باشه. خب بریم. وان، تو، در واقع فرودتون بین دوتا دمبلاست. چهار، پشتت گرد نشه، کمر صاف. پنج، برای این کار باید دستتون بیاد که وقتی میرید سمت زمین یه ترکیبی از خم شدن زانو و دادن باسم بیرونه، یکیشو کم انجام بدین، بالتنتون کتفتون کامپنسیت میکنه، جبران میکنه. اینجوری میشه دستتون یه بلند کنی ارتفاعشو قوز میکنی که به این برسی. در صورتی که نه، قبل از اینکه اصلا این قسمت رو استفاده کنی اسکوات کن، بعد دیدی همه چی میبینی صافه، بعد دیگه قشنگ میتونی میری زمین رو ماچ کنی. وای. خب یه خاطره وسط ورزش رو میگم، الان فعلا پارت دوم رو توضیح بدم، یعنی خاطره من نیست، خاطره دوستمه، چند روز پیش رو برامون تعریف کرد. خب پارت دو، دوباره دو ترکت اول چهار، دو ترکت آخر ده هست. برای این حرکت دوباره یا یه جفت دمبل بیار یا یه جفت کتلبل بیار. این بند میخواد. اگر بند نداری بنده این شکلی بلند چیز بیار، جارو یا ته، یه چیزی که میله داره. ایشون هستن. خیلی حرکت جایگزین متفاوته با حرکت اصلی، ولی خب از یه ندارن کشتت. خب حرکت ها چیه؟ اولی دوباره سنگین ترین دنبال تو بیار، که واسه من فکر کنم که سنگین ترین دنبلا از این وزنش کمتر میشه. در نتیجه هم کتبه هم رومینیان ددلیفت. پاها به هم دیگه نزدیک که میری برای چهار تا دونه فقط ددلیفت. خب کاری که با این تموم شد، با هم وزنه یا جفت دنبلت هر چی که دستت بود دستت نگه میداری میذاری زمین. باید بیان برای
سوینگ سیمپل ایزی برای حرکت آشناییه. خب چهارتی که اینا انجام دادی، اگر کش داری میفرمایید میرید داخل کش، پاهاتون رو به اندازه عرض اکچولی از عرض بیشتر، شبیه وقتی که سومو اسکوات میخواییم برین اندازه همونقدر بازش کنیم. خب بعد دوباره اینجا ببین کمر صافه، بعد میشینی بند و بنداز پشت دوتا سرشونه هات، بیا بالا، این شروع حرکته. خب میریم برای Good morning. Good morning. خیلی شبیه دیدلیفته، فقط پا بازه. من دوست دارم پنجه هم بدم بیرون، چون وقتی صبح خیلی اینجوری میگم با پای باز و پنجه بیرون این تو رو هم درگیر میکنه، کیف میده. اگر این رو نداشتین اینو بذار پشتت، همون حرکت توی این حتما پنجهاتو بده بیرون و پاتو باز کن. Good morning. Good morning. خب kiss with your ass، یعنی که انگار مثلا میخوایی چیزی رو با باسن ماچ کنی. خب اونو میخوایی kiss my ass، این میشه kiss with your ass. خب okay, four rounds ready, let's do it. رومینیان ددلیفت، حرکت از بالا شروع میشه، پنج پاهاتون قشن موازی هم باشه، یکم نزدیک بریم، سر پایین، روبرو رو نگاه نکن وقتی بدنت میاد سمت زمین. دو سه چهار، همونجا پارک کن وزنتو، خودت بیا عقب، پاتو به اندازه عرض لگنت عرض متت باز کن، بریم. فور three two one، با تشکر کشو بیار، پاها باز، پنجه ها بیرون، بریم توش. ده تا let's go. یه ذره زانو میشکنه اما بیشتر حرکت با سن میره عقب. دو سه چهار پنج، بالا که میای باسن و شکم و هر دوتا رو یه کوچولو منقبض کن، زیاد نه ها. نو ده، مرسی، استراحت. سران دیگه هم این رو میریم. نایس جاب. خب بخور. خب 15 ثانیه دیگه. آها خاطری دوستان بگم، داشت میگفتش که با ما که نماز یاد میدادن نمیدونست از سجده اینه دیگه، یعنی رکوعه، این حرکته اونجایی که اینجوری میکنی باید بیه بالا دیگه، بعد بری برای این. خب این دوستان میگم این نمیدونست زادی اولین بار که اینو رفتش بره برای اون حرکت سر به مهر، بعد فکر کنم مثلا اینو بخوای تبدیل کنی کنم مثلا یکی داره با شیرجه میرفت زمین. خالصا خیلی مسخرش کردیم، کاملا زدیم تو ذوق بچه دیگه، از اون موقع است دیگه نماز نمیخونه. خیلی خب بیان آردیل آردیه، از این رو خواهم ببین، باسن رو بده بیرون. وان بعد میگه انقدی بیا پایین، خود میفهمی که باسن مبارک به مکسیموم انبساط میرسه، قشنگ باز میشه. سه چهار، به اون مکسیموم که رسید برگرد بالا. خب همینو بذار زیرت، خودت بیا عقب، پا در اندازه مت، دمبلو گیو کتر برو بکش به سمت وسط پا، بیا بالا. یک دو سه and that's four. من با
تیه دیسکاستینگ هم میرم، یه سری آشغال ازش حرم ها میدم میذارمش پشتم میریزه پایین. خب بریم، یک دو، زانوها تکون نمیخوره، سه چهار پنج شیش هفت هشت نه ده. مرسی، استراحت. سوم اینا بودش؟ آره دیگه، سوم یا دوم دبستان بود نماز یاد گرفتیم، چون میخواستن آمادمون کنن دیگه برای نه سالگی متریال بلوغ. به جایی که ما یاد دادم پریود شدیم از ترس نمیریم، ما نماز یاد دادن. حالا اون هم یاد دادیم، این هم یاد میدادیم، داستانی بوده. چقدر مزخرف تو مزدام کردن، چقدر همش یاد من مونده. اینجوری هم که خب اینا پاکش جا باز شه، ولی همش هست. خب بریم راند سوم. یک دو سه چهار. خب سوینگ سوینگ درسته دیگه چه میگفتم. بریم 1 2 3 4. خب یه سوال، سوینگ اگه گفتیم پالیومتری که کدوم حرکت؟ سوالت کنکوری. خب بفرمایید داخل، هر چه بار بازتر کنی خب کشه سفتر میشه بهتره. بریم 1 2. پشتت صاف باشه، ببین عضلات پشتت اگه بهش حواست نباشه گرد میشن، سیخ و صاف نیستش. سه تا دیگه. اوه، من یه چیزی رو چند روز پیش فریدوز اینا با شاگردم امتحان کردم، من البته امتحان کردم، من میفهم تو نکن چون حرکت آزمایشیه. داشتم این گود مورنینگ رو میره، ولی اون میله داشت، بعد من گفتم یه وزنه ای رو بگیرم اینجوری پشتم برم. یه کمی دیدی بعضی ها ستون فقراتشون مثلا چون در نهایی گردن یکیش بیرون تره، یه اونجوری باشه خیلی اذیت میکنه، ولی حالا بهتون نشون میدم. At your own risk، با مسئولیت خود نهی خواستیم امتحان کنیم. خیلی تا الان چند تا رفتیم؟ سه تا آخری شد. نایس. خب بیا پارت سوم.
اینجا یواش یواش مجوز فوش میدیم. میتونید هم یه دونه وزنه دستتون بگیرید، هم یه دونه کتلبل، هر چیزی که هست میتونه، یا میتونه اصلا جفت باشه. What should I do? Should I do 225؟ 225 دارم. خب آقا فعلا فقط روی پای راست میری برای 4 تا بکورد لانج، بعد میری برای 4 تا همونو باونسینگ. خب آها اینجا دوباره دو تا آپشن میخوام بدم. اگر دوست عزیزی شبیه اینی که من دارم بنچ داری، با بنچ میایم پایین اینو میری. خب اما اگر این رو نداشته اید that's fine، برو توی ساید لانج اینجا جامپ بکن. اگر میخوای جامپ نکنی فقط زانتو بیار بالا، فقط همگان اینجا یه مکسی داریم چون تری، چون میخوایم تعادلتون رو انگولت کنیم. خب ریدی؟ اول روی پای راست، همه اتفاقا الان روی پای راست میفته. لیتس گو. یک اپ بالتن صاف، تو سه چهار بریم برای بانسش، فور ثری تو وان. خب من و پشتم رو بهتون میکنم، بریم پای راست میره بالا، جامپ یا پایین، تو پنج تا از این میریم، سه چهار پنج استراحت. او نه نه ساری استراحت نداره، پای چپ هم انجام میدیم برای استراحت. بریم خب بک داون، یک دو سه چهار باونسینگ، فور ثری تو وان. خب بریم نفس عمیق. من نهار نخورم، بعد این نهار میخورم. کلاً یه اتفاقی که از وقتی سر کار رفتم افتاده، بیشتر کالری رو میخوام در طول روز بگیرم، در حالی که قبلا که فول تایم مربی بودم شبا احساس گرسنگی بیشتر میگم که طبیعیه، چون من در تمام طول روز کلاس ها و فعالیت بدنی و اینا داشتم و خب شب گرسنه تر بودم. الان هم میخوام سر کار و اینکه هی نشستم هی میخوام مثلا اون خستگی ذهنیمو با خوردن رو بنام کنم متاسفانه. خیلی خوب چون تحرکم کمه دیگه توی طول روز، مگر اینکه اینجوری بیام لایف. بعضی وقتا ظهرها ورزش میکنم، خیلی خوبه. بریم یک اون سایکل نشستن پشت میز رو میشکنه، سه چهار. اگه مثلا کارم سباک باشه دو سه چهار. خود خونه تمیز کردنم یه جور موومنته، مثلا روز خیلی خونه تمیز کردن. بریم دنبال این یارو ماکروفونه میگشتم خونه رو تمیز کردم، دو سه چهار پنج. بله فاصله میریم برای اون یکی پا، یک دو سه چهار باونسینگ، فور ثری تو وان. خب این آخریه ها، من
افتادی هم هست. یس. چهار. من همچه بازی نمیدم. کسایی که میخوان با رابطه و خاطره خوشی از این لایو برن و کسایی که میخوان در اوج خدافزی نکنن. بخش بعدی دوران بیشتر نیست، اما سخت‌ترین بخش این ورزش امروزه و بعدش دیگه تموم میشه. بینیم خونم 30 ثانیه جامپ روپ. Where is my jump rope? 3 ثانیه jump rope میدید، 10 ثانیه استراحت. بعدش تو بازه 60 ثانیه دو تا حرکت گنجوندم، 3 تا حرکت که هر کدومش 3 تا انجام میدید، اما 3 تاست، اما خب همش پرش و برش و اینا داره. اسپرال، تاک جامپ، جامپ اسکوات. آقا 3 تا اسپرال میدین. اسپرال همون حرکت برکیه، ولی سینه و شکم رو زمین نمیذارید. مبتدیش میتونه لب نیمکت یه صندلی بره. هرچی که میرین این کفش صف باشه، مبل نباشه، دستتون بره تو مشتون درد میگیره. 3 تا حرکت اسپرال میدیم، بعد 3 تا پیشرفته تاک جامپ، یعنی زانو رو دو زانو رو جمع کنید تو شکم. نیمه پیشرفته استار جامپ که اینه با من نمیدونم اینم پیش رفته است، اما یه ورژن بعدی هم اینه که بعد از اینکه اون ستا رو رفتین میری تو اسکوات، زانو رو میبرید تو شکم، ولی 3 تا جامپ اسکوات هم داریم که اگه خواستیم 3 تا جامپ اسکوات نرین میتونید اسکوات و برید رو پنجه، ولی با یه حالت شاخی برید رو پنجه، انگار اونجوری میخواید بیای جلو. خب اسکوات پنجه، اسکوات پنجه، بچه‌ها باز کن. هر دو از 3 تا حرکت 3 تا دونه میرین تو بازه 60 ثانیه. بعد 20 ثانیه استراحت. تو بازه 90 ثانیه و 3 تا 30 ثانیه از پلانک، آلترنیتینگ کتلبل سوینگ و بعد 30 ثانیه هالو بادی هولد. خب get ready. دوران بیشتر نمیریم. It's going to be a timer. من میذارم تایمر رو اگر پیدایش بکنم. خب اولی جامپ روپه، میتونی عدای تنم زدن در بیاری یا مثل من که دارم یه ماه دیگه از این خونه میرم تنم به واقعی بزنید. خب آماده این 10 seconds Ladies and gentlemen. میرید تناب میزنید، آرنجتون به دادنتون میچسته، دستتون از مچ حرکت میکنه. 2 1 go. سه تا 5 ثانیه بیشتر نمونده.
ریلکس. خب بریم برای 30 ثانیه پلک. این 10 سکند روی آرنجتون. 4 2 1 hold. نفس. کتلبل یا دمبلتون میری برای alternating swing، دستتون رو بالا که میاد عوض میکنید. چی نمیگم که به بدن خودتون گوش بدیم.
آلترنیتینگ سوینگ. اگه آلترنیتینگ سخته دو دستی به پونزه ثانیه. من به قرمزم رسیدم. اوکی خیلی سریع استرچ بکن که لاک خیلی طولانی نشه. برای اینترنت های کم سرعت پاهاتون رو به هم دیگه بچسبونید، بالا تن صاف، یکی بریم پا رو استرچ بدیم. پروانه آپ داون آپ داون آپ داون. خب حالا خودت یکم به جلو بده و ببخشید کول داون باید یه چیز ریلکسینگ باشه، عجله نکنیم. خب جلو خودتون رو نگه دارین، گردن به جلو نباشه، کل بدن همزمانی پروانه رو انجام بدیم که استرش منطقه مورد نظر مکسیمایز بشه. گود گود گود. خب حالا یه بار دراز کنین، یه بار جمع کنید بذارید زیرتون. خب و سعی کنید برگردید دوباره وسط و تا جایی که میتونید برید عقب. اگه میتونید تا آرنجتون رو بذارید زمین، ولی مهم نیست. روی پاتون رو استرچ بدین. خب آروم در بیار، اون یکی رو بذار، بیا عقب. داریم روی پا رو استرچ میدیم. آروم اگه میتونی برسون پاتو به زمین، ولی ایتس اوکی، خیلی فشار نیار به خودت. خب بیا بالا، همون پا رو از روی پات رد کن و بگی بغلت like this. hold it tight. اون یکی پا. سه دو یک. خسته نباشین بچه ها، ممنون از همراهیتون، امیدوارم لذت برده باشین. میبینمتون، خدافظ.